بذارید بچه‌ها درود بر شما. اومدیم با تجربه من از اپل سید 2004 توی 2024 بعد 20 سال. من این اثر رو به این همون فاصله 2005 تا 2010 تجربه کرده بودم. الان یک سری جاها دقیقاً یه سری ایده ادونچر توی بهش دارم. یه سری جاها چشم اذیت کنه، مشکلاتی که اون 3D داره و تفاوتش با یه چیز 2D تو فریم ریت و چیزای این شکلی، ولی بازم با 3D بودن و اینا واقعا خوب در آوردن. ترکیب این گریک میفولوژی با یک دنیای فیوچریستیک ترکیب برنده است، ولی یک سری جاها این حالت میکس رو داره، یعنی همونم آزاردهنده میشه. یعنی کلی کلمه هست که باید هندل کنید و ممکنه دستتون بپره، قشنگ میس میدید انگار. و خب بر من آزاردهنده نبود، ولی میتونم بفهم یک سری جا باعث بشه بیخیال شید دیگه و اونقدر به یک سری اسم‌ها، کلمات، چیزها توجه نکنید. بالا پایینای خودشو داره، آدم بخواد گیر بده به خیلی چیزها هم میشه گیر داد، از اسلومو گرفته تا هر چیزی. ترجیح میدم اونقدر جزئی نکنم، اذیت نکنم این اثر رو. ولی خب حرفایی که میخوام بزنم این other words no sex. نه، این اثر مثل دراگون بال اسپارکینگ زیرو نیست. It's not better than sex but still good. یک سری چیزای لذت بخش داره، ولی در نهایت بیشتری لذتی که الان برای ما داشت اون چیزای غیر عمد بود. یعنی اون کمدیک افکتایی بود که غیر عمد بودن، یعنی چیزایی که مثلا تو داستان گذاشته به جای اینکه اون حس مد نظر رو بده یه تجربه کمدیک داره واسه میسازه. نیازه که بگم من با سی جی تو انیمه مشکل ندارم اگه درست اجرا بشه و یه هدف و ویژنی پشتش داشته باشه. شما کاور اثر رو نگاه کنید، زده یک ویژوال اچیومنت برای سی جی. البته خب یکی از ریویوش اگه اشتباه نکنم، دقیقاً ریسرچمو نکردم، و حتی یه نسخه آلفا داشت یا اکس ماشینا، درست یادم نیست، حس می‌کنم اونم توی لولی بود که انگار داشت ترانسفورمرز میدی. ولی به خصوص اینطوری که الان من تو 2024 دارم میبینم، خب کدوم ویژوال اچیومنت چی مونده ازت؟ چه فایده؟ یعنی یه سری جا من تو ویدیو گیم میگم دیگه اوکی این لایتینگ رو شما به دست آوردی، ولی وقتی درست ازش استفاده نکردی، فقط یه تکنیکیه، 5 سال بعد خب میزنن رو دستت دیگه. مثلا که 1995 توی استوری اومده بود، ولی خب نمیدونم و نمیخوام چیزی رو زیر سوال ببرم، مخصوصا که بازم میگم ریسرچی نکردم و بعد تجربه همشون میخوام وارد اون پروسه ریسرچ کردن و اون پروداکشن چه خبر بوده و چه هدفی پشت یک سری تصمیمات بشم. ولی کلا میخوام سعی کنم این ویدیو رو این شکلی ببرم جلو که یک، نوستالژی کمکی نمیکنه، دو، تجربه من از این اثر توی 2024 مثلا توی همین قضیه نوستالژی کمک نمیکنه. آقا من اپل سید رو دیوانه‌وار دوست داشتم، خب خیلی اثرها رو به شکل عجیب و غریبی تو ذهن من هک شده بودن، ولی الان که دوباره میبینم متاسفانه اگه نخوام خودم کپ کنم، یعنی مثلا با اون حس اون موقع با اون نوستالژی ببینم، انقدر ایرادهای مختلف میاد جلو چشم آدم که آدم اذیت میشه، یعنی واقعا یه سری آزاردهنده میشه. و من همیشه میگم نوستالژی کمکی نمیکنه. برای بار 20000م اینو دارم میگم دیگه، نمیدونم انقدر چند بار پشت سرم گفتم تو ویدیو مختلف، حس میکنم تو این ویدیو هم هی دارم حرفام تکرار میکنم. سعی میکنم این ویدیو مجزا سرین قضیه درست کنم، ولی یه جاهایی هم اثر خوب باشه، مثلا پرنسس مونونوکه، من اون بچگی خب خیلی باش نوستالژی داشتم، الان دوباره میبینم نه تنها اون نوستالژی رو باش حال میکنم، اثر دوباره میبینم باش حال میکنم، هر موقع هر تایم نگاه میکنم میتونم یه دید دیگه ازش داشته باشم و همیشه لذت بخش. حالا یه چیزی هم در نظر بگیرید، الان شما گوست این شل رو در نظر بگیرید و انیمش، من که اون چقدر بیشتر به یاد مونده نسبت اپل سید. ایرادی که من میگیرم از اینکه از اپل سید بدم میاد نیست، از علاقه است، اینکه میتونست واقعا چی رو اچیو کنه و چطور به یاد بمونه. مخصوصا این گوست این شلی که مقایسه میکنم خیلی مهمه، چون سازنده هر دو اثر یک نفره. خب شاید من نمیدونم، شاید من دارم دست کم میگیرم قضیه رو، و اپل سیدو و فنهای خودش رو داره و اون پایی که میخواسته رو بنا کرده، ولی خب من ندیدم تو چند سال اخیر یک بار هم بهشون اشاره بشه والا. یعنی انقدر که راجع به گوست این شل صحبت میشه، راجع به اپل سید نه، و تقریبا کاری نیست از ماسامونه که نخوام سراغش برم. و خب اوکیه، با نارضایتی و هر آنچه که هست به همه کارهاش خواهم رفت و قطعا میدونم که از یک سرش لذت خواهم برد. و فعلا میگم یک تجربه کلی فرست ایمپرشن تو 2024 این شکلیه. حالا بعد از اینکه بیشتر پیگیر بشم، بیشتر همه اثرش تجربه کنم، بیشتر مطالعه خواهم کرد، ولی الان دیتای زیادی ندارم که بخوام روش مانور بدم، بگم کجا دارم اشتباه میکنم یا چرا اینطوری و این حرفا، یا اصلا هدف اثر چی رو میخواد اچیو کنه. یک سری چیزا رو واقعا از نظر تماتیک و اینا انگار نه انگار، یعنی اگه اسکرین رایترها کارشون رو بهتر انجام میدادن و اصلا یه سری جا سعی نمیکرد با توضیح کاراکترها مثلا فضایی رو پر کنه که تازه بیشتر جای خالی میذاره، شاید چیزها بهتر میشدن. و بازم میگم ایده باحالیه، ترکیب این گریک میفولوژی با تکنولوژی و این داستان من ویس تک اوکیه، ولی به خصوص تو اپل سید 2004 حداقل فعلا خیلی خشک به نظر میاد. اتفاقا دقیقاً یک مثال خوبه برای اثرهایی که اگه از یه چیز خوبی الهام میگیرن یا تمهای زیادی رو خودشون جا میدن، در جا مساوی به اثر خوب نیستن و قرار نیست ارزش اونها رو به این اضافه کنم یهو. و خب بازم میگم به خصوص اپل سید
2004. آیا چیزای خفن خودش رو نداره؟ قطعا داره، ولی خب اونقدر درست ازشون استفاده نمیکنه. ببین من اپل سید رو دوست دارم، حتی با همینم لذت بردم، هنوز اوکی بود. تو لول سطحی چیزا برای دنبال کردن شاید انگار جذاب نباشن، ولی اگه به نظرم قرار عمق بگیره و بگیم نه عمق قضیه رو ببینید چیکار میکنه و در نهایت قراره اثرهای دیگر رو اسم ببری و مثال بزنی، خب چه بهتر برم سراغ بقیه ادپتیشن ها که بهترن، اگه بهتر باشن، یا سورس اصلی و صرفا این اپل سید 2004 روی شروع نگه داریم برای قضیه که مثلا اون بیلو بندازه رو دوشمون رو بریم شخ بزنیم برسیم به گوسینشل و یه سری چیزای دیگه هستن. اینو جلوتر گفتم. الان مثلا سر همین عمق داشتن و سطحی بودنه، آقا ما بچه‌ها داشتیم می‌دیدیم یه سری کلمه‌ها پشت سر هم قرار می‌گرفت که همه کلمه‌ها کلیدی بودن و انگار یک جمله پر از جارگان میگن چی میگن، یه سری کلمه‌ای بود که مثلا بعد پیشو بگیری تا بفهمی چی، بعد خسته کننده می‌شد. یعنی برعکس انگار باعث می‌شد بیشتر اهمیت ندی یا خیلی شلو به نظر بیاد که از لذتش حتی کمتر هم می‌کرد که ناراحت کننده است دیگه. اینکه به خصوص نخواستم سوار نوستالژی و حس اون موقعم از اپل سید بشم، دلیل‌های مشخصشو داره، ولی بدون دیواره‌وار دوستش داشتم و هدفم اینه مجزا برای صحبت این شکلی ویدیو درست کنم. چیزای باحال خودشو داره، همین استایلی که اینا دارن اینطوری نیستش که بخواد مثلا سی جی و حالت فاینال فانتزی توری الان جلو ببره، انگار یه ترکیبی از چیزای برنده 2D و سی جیه که خب بعضی جاها هم واقعا خفن در اومده و هنوز باحاله و به نظرم اثریه که ارزش تماشا برای دیدن حداقل یک بار رو داره اگه حتی کلا تجربه نکرده باشی. سر انیمیشن یک سری فایت‌ها خوبه، بک‌گراند اوکیه، ولی مثلا یهو خود کاراکترها اکسپرشنشون و کاراکتر اکت اصلا نیست، نداره انگار. یه سری جا لایتینگ پاچیده که خب بازم میگم نمیخوام اذیت کنم، ولی دیگه اصلا آزارم میده یه سری چیزا دارم میگم، ولی مخصوصا میگم به مثلا حسی که من با اپل سید داشتم و همین الانم دیدم باز اوکی بود، باز خوش گذشت، ولی نه به کمک نوستالژی. من سعی می‌کنم تا وجود بشه با دید نوستالژی نبینم. صرفا اکثر چیزها تو همین قضیه خلاصه میشه، بعضی موقع کار میکنه بعضی موقع نه و بعد اثرهای دیگر رو ببینم که کلا بتونم مقایسه کنم و یه کانترست شیر داشته باشم. با این که چیزایی هست که حتی ناامید کننده باشن تو اثر و اصلا یه سری چیزا رو بد هندل میکنه، یهو میبره آف اسکرین مثلا کاراکتر رو عوض میکنه، یا اصلا یه تروپای استفاده میکنه که کمکی به داستانه نمیکنه و مثلا حتی افکتیو هم نیست. هنوز چیزای ایمپرسیو هم هست که حتی همین الان هم بشه راجبشون صحبت کرد و به نظرم انگار ما با یه موقعیت ددپول ورسس وولورین توری طرفیم. اثر اونقدر که باید برای هدفی که داره به نظر داره کارشو انجام میده، ولی خب دیگه بس دیگه صحبت راجع به اثر بس، چون نمیخوام وارد جزئیات و تک تک دیالوگ و همین این چیزا بشم. ترجیح میدادم اصلا می‌خواستم چیز کنم، بذارید اینطوری بهتون بگم، من می‌خواستم همه اپل سیدا هر چی ادپتیشن ازش اومده ببینم، مانگا رو هم بخونم، بعد بگم بابا مانگا یک ویدیو جدا، ولی تک تک اپل سید هایی که من دیدم به عنوان یک ویدیو کالکشن توری، حالا هر چند ساعت میخواد بشه بشینم به خصوص راجع به هر اثر صحبت کنم. بعد دیدم این یه سه جا ممکن خیلی آزاردهنده بشه، همون مجزا دونه بدونه که دارم میبینم ویدیو براشون درست میکنم، خطاهای خودمو میگیرم، یه سری چیزا رو متوجه میشم، دوباره بعداً راحت‌تر میتونم برگردم سراغشون، همه این حرفا. حالا دیگه یه سری چیزا بمونه بعد. جدای از نوستالژی، اگه شما هم با این شکلی که تازگی یا دوباره اثر رو تجربه کردید، برای شما اثر چطوری بود؟ تو کامنت ها حتما بهم بگید. اگه چیزی من جا دارم میندازم، جایی خطایی هر چی هست، خوشحال میشم حتما تو کامنت ها بخونم و حتما خودم بعداً بهش اشاره میکنم. دوباره برگردم به اپل سید ها، قطعاً برخواهیم گشت، قطعاً مقایسه هایی خواهد بود. من میگم آقا مثلا میخوام هر اثری که طرف ساخته رو، حتی دامینین اگه اشتباه نکنم دامینین هم داره مانگا، فکر کنم از همه کارهاش قدیمی‌تره، من حتی سراغ اونم میخوام برم. بعد ببینم که چه میکنم. امیدوارم که از ویدیو لذت برده باشید. امیدوارم اگر دوباره یک اثر قدیمی رو میبینید بازم بتونید اون لذتی که باید رو ببرید و حداقلی رو. چیز دیگه ای نمیمونه. دمتون گرم و همین. شب و روزگار خوش.